شنوندگان گرامی، ما در یک محله قرار داریم که اطفال مصروف بازی هستند. اینجا میریم با یکی از اطفال سخن میگیم که چی گفتنی ها دارن. السلام علیکم. و علیکم السلام و رحمت الله. خواهرک نام خودت چی است؟ خدیجه. ماشاءالله. خدیجه چند ساله هستی؟ 6 ساله. ماشاءالله. خدیجه خواهر درس میخوانی؟ خب با اطفال دیگه هم ساتری میکنی اینجا؟ چی ساتری میکنین؟ دعاها را که دیگه خود یاد میدیم. ماشاءالله. دعاها را یاد داری؟ در مابین شما بچه ها بیخی نیست، چرا؟ بچه ها که دخترها که ساتری میکنه خلاف اسلام است. ماشاءالله. خودت گفتی که یک دیگه خودت دعاها را یاد میتیم. میتونی برام بگی که کدام دعاها را یاد داری؟ کدام دعاها را یاد داری؟ دعای نان خوردن، دعای از خو خستن، دعای تشنه رفتن، دعای خو کردن، کلگیش یاد دارم. ماشاءالله. از خلافت اسلامی راضی هستی؟ قبلا شما در کجا زندگی میکردین؟ در کابل. در کابل خوش بودی یا در اینجا؟ نه در اینجا. خدمت مجاهدین اینجا میکنی؟ هر وقت نان چای چیز برشان میبرم. نظام دموکراسی اسلامی است یا کفری؟ نه کفری. در اینجا بمباری میشه یا جنگ میشه یا صدای تفنگ و صدای بم چیزا رو میشنوی، نمیترسی؟ نه الحمدلله. اگر خودت تفنگ دستت بتن فایر کده میتونی؟ کدام وقت فایرم کدی؟ کسی بر تو تفنگ داده فایر کدی یا چه رقم؟ نه کسی بر تفنگ داده. کی بر تفنگ داده؟ کاکای. ماشاءالله. کاکایت بر تفنگ داد باز فایر کده تا نیستی؟ ماشاءالله. او دخترکایی که در کابل زندگی میکنن از تفنگ و از طیاره و از چیزا میترسن، برزو چی گفتنی داری؟ مثل پشک واره میترسن، از تفنگ کی ترسیده؟ ماشاءالله. از تفنگ نباید بترسن نی؟ آفرین. در کابل درس میخواندی خودت؟ نه. چرا درس نمیخواندی؟ در اونجا کارش درسای کفری است. درسای کفری است در اونجا؟ اینجا درس میخوانی؟ چی درس میخوانی؟ الف ب، اذکار، دعاها، سوره. خودت گفتی که دعاها را یاد داری. حالا اگر از پرسان کنم برای ما جواب داده میتونی که بعضی دعاها را بخوانی؟ تو دعای از خواب خیستن بخوان. الحمدلله الذی احیانا بعد ما ماتنا و الیه نشور. ماشاءالله. دعای ختم غذا را برای ما بخوان، یعنی بعد از نان خوردن. الحمدلله الذی اطعمنی هذا ورزقنی و من غیر حول منی ولا قوتی. ماشاءالله. به طرف بیت الخلا که میری کدام دعا را میخوانی؟ بسم الله اللهم انی اعوذ بک من الخبث والخبائث. دوباره از تشناب که مبرای چی را میخوانی؟ غفرانک. ماشاءالله. سوره ها را چقدر یاد داری؟ زیاد سوره را یاد داری یا کم؟ زیاد. ماشاءالله. یک سوره را از پرسان میکنم برای ما بخوان، صحیح است؟ تو امی سوره کافرون بخوان. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم قل یا ایها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین. ماشاءالله. شنوندگان گرامی، شما ببینید که یک طفل چقدر با ادب و چقدر از اخلاص در اینجا زندگی به سر میبره و مانند او اطفال نیست که نعوذ بالله دموکرات تربیت شدن و پدرها و مادرایشان هم به اونا افتخار میکنن. شما ببینید در نظام های کفری اطفال بعد از اینکه به سخن گفتن شروع کنن اونا را رقص و نعوذ بالله شیطانت و آوازخوانی و شیطانی رو برشان میآموزند. الحمدلله در قانون اسلامی یک چیز نیست که نعوذ بالله اطفال مورد تمسخر قرار بگیره. اطفال مسلمان ها هم در اینجا با عزت زندگی میکنن. شما ببینید که هر طفل ما در اینجا پرسان بکنیم اونا حتما نماز خود یاد دارن، اذکار دعاها را یاد دارن و اونا بسیار با ادب سلام یاد دارن. با اطفالی که در نظام های کفری زندگی میکنن و از اسلام بیخبر هستند، از اونا که پرسان کنی یعنی بر اونا اگر سلام بتی به عوض یک سلام تو را و علیک بگیره بر تو دشنام میتن. الحمدلله در خلافت اسلامی از خرد تا بزرگ همه انسانیت هم میفهمند و همه اسلام درک کردن و همه از اسلام راضی هستند و برای کسایی که زیر نظامای طاغوتی زندگی میکنه پیام ای است که
بیاین زیر نظام خلافت اسلامی زندگی خود به سر ببرن و از او زندگی که در رنج و غم سپری میکنن او زندگی را پشت سر بندازن، چرا که در او زندگی لذت نیست. در زندگی لذت است که زیر قانون اسلام باشه. خب دخترک، پیامت برای کسایی که زیر نظامای طاغوتی زندگی میکنه، پیامت برای اینا چی است؟ پیام برای زویی است که بیاین به خلافت اسلامی و از گناهان توبه کنن. او کسایی که در اونجا زندگی میکنه زیر نظامان طاغوتی زندگی ذلتبار زندگی میکنن، روزانه از طرف کفار ظلم میبینن و دین اسلام پایمال میشن، قرآن میسوزانن، سر حدیث پیغمبر صلی الله علیه وسلم رشخر میزنن. اگر غیرت دارن بیاین به خلافت اسلامی زیر نظام اسلام زندگی بکنن. اونجا چی دیدن که خوش هستن؟ اینجا بیاین اسلام ببینن، خلافت ببینن. اونجا اطفالشان در مکتبا دموکرات تربیه کردن. بیاین اینجا از اسلام رضایت ببرن. اگر نه ما زود میرسیم در شورا، باز نه برتان مکتب میمانن نه قانون دموکراسی و باز ذلیل خواد بودین. جزاک الله خیر. حیاک الله.